ما هر شب یک میهمان تازه مسلمان داریم به یاد شهید ادواردانیلی و همه شهدای تازه مسلمانی که تو کشورهای مختلف بودن. امشب هم یک میهمان ویژه داریم، خانم کریستین جیمز که البته کشورهای مختلفی رو تجربه کرد. ادبیات انگلیسی خوندن، در لندن ارشد حقوق بین‌الملل خوندن و الان هم دارن دکترای خودشون رو توی بحث ادبیات بین‌الملل، درسته؟ ادبیات بین‌الملل، ادبیات انگلیسی. رشت نه. What's your major? What's your major? زبان آلمان و هم فیلسوفی. فلسفه میخونن. مدت خیلی کوتاهی هم هست که دارن زبان فارسی یاد میگیرن. البته خانم کریستین جیمز که اسمشون رو گذاشتن زینب ثانی، اسم اسلامی. خانم کریستین مدرس زبان آلمانی، فرانسه، تا حدی اسپانیایی و خب انگلیسی هم هستن که دارن زبان فارسی رو هم یاد میگیرن. خب قبل از این که وارد بحث بشیم انشالله یه پرسش پاسخ هم خواهیم داشت. تقریبا میتونم بگم که خانم کریستین جیمز یکی از نخبگان تازه مسلمان هستن. 3 سال مسلمان شدین، درسته؟ بله. توی دنیای اخیر با گسترش رسانه ها تو دنیا اسلام گسترش پیدا کرد، چون میشناسن. قبل از اون نمیشناختن، خیلی ها تا قبل از انقلاب اسلام رو نمیشناختن. سال 1970 اولین بار، حالا یک ماجرای خیلی مفصلی داره، این شخصیت آقای بگین اسمش چیه؟ مالکوم ایکس با یه حرکت‌های جنجالی و آزادیخواهانه جز اولین مسلمان شده های مشهور دنیا بود که وارد اسلام شد، که بعد فهمید تا مدت‌ها مبلغ اسلام آمریکایی بوده، یه فرقه ضاله‌ای توی آمریکا که تفکرات عجیب غریب داشته و این بنده خدا اصلا نمیدونسته، اما چون دلش پاک بود و برای خدا مسلمان شده بود، خدا هم کمکش کرد و وقتی رفت حج فهمید اسلام یه چیزی فراتر از اونیه که آمریکایی‌ها دارن بهشون القا میکنن. اما خواست خداست چهره‌های مشهور دنیا مسلمان میشن، اما اینکه این تعداد کمه به خاطر اینه که تبلیغات کمه. حالا یکی از مهمان‌های ویژه‌ای که ما امشب داریم، ما هر شب یک مهمان ویژه تازه مسلمان داریم که توی این غرفه صحبت میکنن. مهمان امشبمون خانم کریستین جیمز هستن. کریستین یعنی چی؟ لغت کریستین یعنی چی؟ لغت What's the word Christian? What's the meaning of the word Christian? کریستیان کلمه اهل اسکاتلند است. مسیح. What's the meaning? Tell me in English. In English, possibly it just means Christian. It means Christian? مسیح. معنای کریستیان همون مسیحیه. یعنی به مسیحی میگن کریستیان. پس خانواده شما یه خانواده کاملا مسیحی و مبلغ مسیحیت بودن؟ نه. شما تک فرزندین، درسته؟ پدرتون چه کاره بودن؟ شغل پدرتون؟ What's the job of your dad? شغل پدرم مدیر بود. He was a manager? بله. مدیر چی؟ consultant, management consultant. مدیر management نمیدونم، ببخشید. مشاور مدیریت بود. خب پس یک خانواده تحصیل کرده ای داشتین. مادرتون چی؟ مادرتون هم شاغل بودن؟ مادرشون هم شاغل بودن، درسته؟ پزشک بوده؟ مادرتون پزشک بوده. خب و شما تک فرزند بودین. خانم کریستین شما تحصیلات عالیه دارین، حقوق خوندین، ادبیات خوندین، دانش آموخته دانشگاه آکسفورد هستین که خیلی آرزو دارن تو اونجا درس بخونن. چی شد مسلمان شدین؟ اینو به ما میشه بگین؟ Converted to Islam. What happened that you converted to Islam? Do this in English? Yes, say it in English and I translate. Okay, so Just little by little. I always prayed since I was a child. من همیشه از وقتی که بچه بودم دعا میکردم، با خدای خودم مناجات میکردم. I learned about Christianity at school. I learned about Judaism after university. و در مدرسه هم درباره مسیحیت یاد گرفتم و درباره یهودی هم بعد از دانشگاه تحقیق کردم و دربارش اطلاع کسب کردم.
And 4 years ago, I started to do online learning, and one of the courses was constitutional struggles in the Muslim world. قبل از 4 سال یعنی 4 سال پیش من شروع کردم درباره اسلام و این جنگ‌های اسلامی به صورت آنلاین تحقیق بکنم. And that's what started it, because then I started to do research maybe for a PhD, and I was having lots of contact with Shia Muslims online, and then the PhD disappeared and I became Muslim instead. و خب تحقیق PhD و دکترای من درباره همین شیعه بود، برای همین باید خیلی درباره تشیع و جهان تشیع و این رخدادهای اسلامی منطقه تحقیق می‌کردم و به جای اینکه بخواد پایان نامه دکترام بشه عملاً خودم مسلمان شدم. So inshallah maybe I can do my PhD in Iran. پس انشالله شاید بتونم PhD مو تو ایران ادامه بدم. انشالله. البته من میدونم زندگی سختی داشتن خانم زینب. 3 تا بچه دارن، بچه هاشون الان استرالیا زندگی میکنن. 2 تا دختر خیلی شیرین دارن، یه پسر خیلی ماه دارن. اما اینها استرالیان، از مادر دورن، مسلمان نشدن. درسته؟ با پدرشون زندگی میکنن. یک دخترشون چند سالشه؟ 12 سالشه. 12 سالشه، مسلمان شده. رفت آمد بسیار سخته. ایشون توی اسکاتلند زندگی کردن، بعد آلمان بزرگ شدن توی 2 تا کشور خیلی سرد. بعد اومدن کجا زندگی میکنن؟ چند ماه توی قم. سخت نیست؟ حجاب دارید و توی قم زندگی میکنی؟ Isn't it hard that you live in Qom and you have hijab, you know? Qom is so hot. استرالیا هم خیلی گرم است. استرالیا هم خیلی گرمه. اما شما توی استرالیا حجاب نداشتی، اونم حجاب چادر، اونم چادر مشکی. در استرالیا من چادر نمیپوشم، من حجاب میپوشم. بله. You have hijab but you don't have chador in Australia. 3 ساله که شما مسلمان شدین، درسته؟ 3 years that you're Muslim? 3 ساله. 3 ساله. و تقریبا 6 ماهه که اومدین ایران. 6 ماه شد، درسته؟ 6 months you're in Iran? 7-8 ماه. آه. 7-8 ماه. زیباترین چیزی که توی اسلام دیدین چیه؟ What's the most beautiful thing that you saw in Islam? That I saw in Islam. Yeah. What's the best thing that you see in Islam? Like the most beautiful thing about Islam. If you want to say one thing about Islam, what would be that? Kindness. Kindness, yani mehrabani. What do you mean by kindness? You mean Prophet's kindness or general? Yani kulliyat mehrabani ya mehrabani peygamber? Yeah, so it's the model of the prophets, it's the models of the Ahl Bayt, that no matter what struggles we have, no matter what other people do to us, we always are kind. این الگوی پیامبر، این الگوی ائمه اطهار هستش که ما هر چقدر سختی داشته باشیم، تو هر مشکلی که باشیم باید مهربون باشیم، باید به دیگران محبت بکنیم. خب خودتون پس این مهربانی رو هم چشیدین توی ایران؟ Have you ever see this kindness in Iran? Yeah, so I have had amazing help from some of my friends, my brothers and sisters in Iran. So I'll try to explain it. So bad things happen everywhere. In Iran too, things can get difficult. But when the good things happen, the good things in Iran are amazing. I've never experienced them anywhere else. من تو ایران خیلی با دوستای مختلفی که دارم اینجا خب خیلی کمکم میکنن، ولی خب هر جامعه‌ای هم سختی‌های خودشو داره، هم بالاخره خوبی‌های خودشو داره، ولی خوبی‌هایی که تو ایران میبینم واقعا خیلی خوبه. ما الان نمایشگاه قرآن هستیم. شما اولین بار توی عمرتون که وارد این نمایشگاه قرآن شدین. البته من میدونم کشورهای مختلفی رو ایشون تجربه کردن. انگلیس بوده، اسکاتلند بوده، آلمان بوده، استرالیا بوده. چه کشورهای دیگه رفتین؟ What other countries that you went?
other countries than Tourist. yes anything. هم Tourist. توریست هم زندگی کردیم. هم زندگی. Yes, any. اسکاتلند، آلمان، استرالیا، ایران. توریست، سوئد، دانمارک، ایتالی، فرانسه، اسپانیا، پرتغال، آمریکا، نوزلند، اندونزی. So you went all over the world. Yes. and India. تفاوت ایران با این کشورهایی که توش زندگی کردین یا به عنوان توریست رفتین چی بوده؟ What's the difference between Iran than the other countries that you lived? I learned more about being a good person here. من بیشتر اینجا یاد گرفتم که آدم خوبی باشم. ببینید ایرانی ها، ببینید دوستان ما چقدر شما خوبین. یه خانومی که استاد دانشگاه تز دکتراش رو در مورد اسلام تحقیق می‌کرده، با تز دکترا شیعه شده و توی کشورهای مختلف زندگی کرده، بزرگ شده، درس خونده، داره میگه توی ایران یاد گرفتم که اینجا شما مهربونید، یاد گرفتم که مهربون باشیم، پس قدر خودمون رو بدونیم. خب سوال بعدی، شما بهترین چیزی که توی قرآن دریافت کردین چی بوده؟ Certainty. اطمینان چیزی بوده که از قرآن دریافت کردنشون. حالا لیطمئن قلبی. اطمینان به چی؟ What certain? Certainty of Allah, certainty of our God, certainty of the message, certainty of our path. اطمینان به خدا، اطمینان به الله، اطمینان به این صراط مستقیم، این راه. What else? Certainty of how the role, the models we have, how we are supposed to be as human beings. اطمینان به اون الگوهایی که ما داریم که ما باید به عنوان یک انسان چگونه زندگی بکنیم. سوالی که این بزرگوار از دوستان دارن این هست که ما توی ایران یه سری خانم هایی داریم که تحت تاثیر ماهواره، تحت تاثیر دیگران قرار گرفتن و سعی میکنن غربی بشن، در حالی که شما اومدین و شبیه مؤمنین ما شدین. اگر میخوایم به اینها پیام بدین چه پیامی میدین؟ چطوری باشون صحبت میکنین تا حقیقت رو پیدا بکنن؟ So the first thing that I think is that the Can you speak a little bit? I'll speak louder. So this is for the women. So the only way women are going to feel good is if they value themselves, and the only way they can value themselves is if they value what is inside their heart, what is inside their mind, and if other people value that too. میگن که اول میخوام خطاب به خانم ها بگم که اگر خانم ها بخوان این واقعیت رو بفهمن، اینی که باید اول ارزش خودشون، ارزشی که تو قلب خودشونه، ارزشی که توی ذهن خودشونه رو باید دریافت بکنن و همچنین دیگران باید این ارزشی که خانم ها دارن رو دریافت بکنن و متوجهش بشن. خب پس یعنی ما شاید اون خانومی که کشف حجاب میکنه، لباسای خیلی بد میپوشه و توی خیابون میره، ارزش خودش رو اول از همه نمیدونه. درست. خب سوال دیگه کسی نداره؟ بله. خب شما مدرس زبان فرانسه توی استرالیا بودین، به مدارس فرانسه یاد میدادین، خودتون به فرانسه هم سفر کردین. سوالی که دوستان بزرگوار دارن از شما این هست که این کتابی منتشر شد اخیراً توی فرانسه که به زودی فرانسه جمهوری اسلامی میشه و همه مسلمان میشن. بعد نظرتون در مورد این قضیه چیه؟ و شما من میدونم که در مورد بحث آخرالزمانی و امام زمانی هم تحقیقات داشتین، در این زمینه هم اگر میشه بفرمایید. About Imam Zaman. So what do you think about this book that was published in France
and you know about the last time in Imam Mahdi. I haven't read the book, so I can't say very much about the book. So people have their different ideas. Maybe there are lots of hadiths about Imam Zaman and when he comes. Some people say everyone has to be Muslim, but then I don't think that is true. Not everyone will be Muslim. I have this idea that when Imam Zaman comes, many people will become Muslim because they will have the light, so they will see the truth. So let me translate. خب درباره مهدویت و امام زمان خیلی افراد نظرات مختلفی رو دارن و خب بعضی نظرشون اینه که آخرالزمان زمانیه که همه مسلمان میشن، که من عقیدم این نیست که همه مسلمان میشن. شاید خیلی ها مسلمان میشن چون اون نوری که به توسط امام زمان وارد دنیا میشه، خب خیلی ها مسلمان میشن، ولی این نیست که همه مسلمان بشن. So about the France, what do you mean? Like, is it going to be an Islamic Republic or no? I mean, like, are they going towards Islam? So, I don't know France that well. I haven't traveled to France for a while. There is obviously a large Muslim population, but France is at the same time also a very racist country. So you've got the polar opposites there. خب ایشون میفهمند که من خیلی وقتی به فرانسه سفر نکردم، ولی خب همزمان میبینیم که تو کشوری مثل فرانسه خیلی نجات پرستن و به نظر من کاملا متفاوت باید باشه با اینکه بخوان مسلمان بشن. خب درسته. البته یه بحثی هم در مورد فرانسه هست. فرانسه استعمارگر بود، به الجزیره حمله کرد، به مراکش حمله کرد و الان خیلی از مهاجرین اون کشورها دارن یه جوری خود فرانسه رو هم میگیرن. چون که توی پاریس من چند وقت پیش با یکی از دوستان پروفسور بونو فرانسوی بود صحبت می‌کردم، میگفت که پاریس کلاً اسلامی شده. تمام این سیاه‌پوستا یا مهاجرها اومدن اونجا رو گرفتن. این دست خداست یه جورایی. خانم کریستین جیمز، به نظر شما یک چیزی که همیشه توی تبلیغات میگن که اسلام به زن ظلم میکنه. زنای مسلمان مورد ظلم قرار میگیرن. کسایی که مسلمان میشن خانم‌هاشون آدم‌های بی‌سوادی هستن و معمولاً افغانستانی که تقریباً 50 ساله که روسیه و آمریکا بهش حمله کردن و توی دوران مثلا 50 سال از دنیا عقبه رو مثال میزنن و میگن ببینید زنها توی اونجا نمیتونن درس بخونن و فرقه هایی که خود آمریکایی ها خود مثلا غربی ها رو انداختن توی اونجا رو مثال اسلامی میزنن. شما یه خانومی هستین تحصیل کرده در دانشگاهی مطرح دنیا درس خوندین و بین مردم نخبگان ارتباط داشتین. به نظرتون اسلام واقعاً به زن ظلم میکنه یا نه؟ اگر ظلم نمیکنه پس چطوری میشه به اون کسی که داره تبلیغ میکنه میگه به زن داره ظلم میکنه چی باید بهشون بگیم؟ Did you get the question? He says they always say in media that Islam is an oppressor to women, okay? And for an example, they say Afghanistan, there are less educated people and less educated women, and they become Muslim, okay? So he says that you, as an educated lady, as an educated woman, do you see Islam as an oppressor to ladies, to women, or no? And if you want to answer and respond to people that say Islam is an oppressor to ladies and women, what would you say? First of all, say, is it oppressor or not? Then if it's not, then what's your response? So for me as a Western woman, I freely come to Iran, even on my own, leaving behind my 3 children. So it'd be very unlikely that I as a woman am being oppressed when I make these big sacrifices. خب من به عنوان یه زنی که غربی هستم واقعا اگه اسلام به من ظلم میکرد خیلی احمقانه بود که من شوهرم و بچه‌هامو تو استرالیا ول کنم و بیام اینجا تو ایران آزادانه و بخوام تحصیل بکنم اینجا. And earlier today I was talking about this is I think this fits in with it. So I was talking about women and science.
And I have this idea that in Iran, obviously 70% women graduates in science, mathematics, engineering, technology. And I keep... Can I translate? Yeah. ایشون میفرماید امروز ظهر که جلسه تو دانشگاهی خواجه نصیر داشتن، موضوعشون هم درباره همین بود که درباره زن در اسلام و فمینیسم که داشتن موضوع زن رو در علم بررسی میکردن که میگفتن تو ایران زنان 70% تو مهندسی و ریاضیات و اینا دارن فارغ التحصیل میشن. And obviously, I suppose we also have to remember that so in Islamic history, science is a very big part. So without Islam, we wouldn't have the science we have nowadays. And so having women being so active in the sciences in Iran, in certain other Muslim majority countries, actually drives progress and advancement in a society, will bring more wealth too. و خب بیایم تاریخ علم رو هم نگاه بکنیم، میبینیم که اسلام خیلی به علم بها داده و اگه اسلام نبود علممون انقدر پیشرفت نمیکرد به اینجا برسه. و خب وقتی اینا رو میبینیم و میبینیم که از اول هم زنها هم تحصیل میکردن و الان هم ببینیم تو جامعه های مختلف اسلامی و این رشد علمی رو به وضوح میتونیم ببینیم. So my very firm opinion is actually the opposite. So people say Islam oppresses. I actually, from my personal experience and looking at stats about the West, I say that the West actually is the place that oppresses women. من نظر یعنی ایشون میفهمند که نظر شخصی من دقیقاً برعکس این حرفیه که حالا غرب میزنه یا افراد مختلف میزنن که اسلام ظالمه و اسلام به زن ظلم میکنه و اتفاقا میبینیم که تو ایران بیشتر دارن تحصیل میکنن. به نظر من اتفاقا خود غرب هست که داره به تحصیل و علم و سواد آموزی زنان ظلم میکنه. How do you say that they're doing the opposite and they're oppressing? Okay, so I'm just going to talk about the women in science again. So the West, for example, is using they're not asking why women don't go into science in the West. So they just say that the West is so wealthy, so women don't have to look for a well-paid job. That's their argument. درگیریشون توی غرب اینه که میگن که یعنی چون که ما یه اقتصاد و یه علم پرباری داریم براشون جا نیافتاده که چرا باید خانوما برن و زنها شرکت بکنن اصلا توی این تحصیلات و مثلا سواد آموزی و میگن که یه کاری که پردرآمد باشه براشون خیلی مهم نیست که خانوما بیان این شغلا رو بگیرن. Because of course the West doesn't want to talk about the issue and that maybe Islam has something to do with the success of women in science and in education. و غرب نمیاد درباره این مشکلات صحبت بکنه در حالی که میبینیم اسلام میاد این تحصیل کردن زنها رو هم مطرح میکنه و بهش اهمیت میده و دنبال این مشکل رو میگیره که حلش بکنه. Because it's actually in the West where women are more restricted in their roles. So they How do you say they're restricted? They're restricted or limited. So a woman in the West she is objectified, so she is raised to think that it's important to look good. و ایشون میفرماید که زنها و جنس مؤنث تو غرب محدوده و به نظر من خیلی محدودیت داره به خاطر اینکه یه جوری بزرگش میکنن که فکر کنه که فقط باید یعنی یه جوری بزرگش میکنن که فقط باید خوب چی میگن خوب چهرهش خوب باشه و زیبا باشه که زیباییشو به دیگران نشون بده. So obviously So that means that women in the West are not, they do not have the role models. They're not thinking in the way that, so they're limiting their own role. They are thinking that they have to have a particular look. Their minds are not so open. They do not see themselves as capable of doing anything and everything. و زن در غرب اینه که با این تفکر بزرگ شده هیچ وقت نمیدوند هیچ وقت یک مدل و یک مثال و یک الگو برای خودش نداره و همیشه با این تفکر بزرگ شده که باید خوب به نظر برسه و زیبا در جامعه حضور پیدا کنه.
this is more a sort of funny point maybe, but if you were to just think about how much time women in the West maybe have to spend beautifying themselves, using all the makeup every day. So that might be 1 hour, 2 hours every day, choosing the makeup, doing the hair, doing the clothes. So that's a lot of time that they cannot spend doing productive work. میفرماید ایشون که زن در غرب وقتی که با این تفکر بزرگ میشه ساعتها، شاید 1 ساعت 2 ساعت فقط برای میکاپ و اون آرایش برای مدل مو و برای لباسش بخواد وقت بذاره، در حالی که میتونه همین زمان رو صرف یک شغل درآمدزا و یک شغل اثرگذار توی جامعه این وقتش رو صرف بکنه. میگن که شما به چند تا زبان بلدین؟ چون بعضی از فارسیشو بعضی متوجه میشن چون دارن فارسی هم یاد میگیرن. اول اینکه خب به زبانه تا اونجا که میدونم فرانسه، انگلیسی، آلمانی، کم اسپانیایی و فارسی هم دارین یاد میگیرین. عربی چی؟ عربی نه. خب میگن انگیزه این که شما چند تا زبان یاد گرفتین تا اون حدی که معلم فرانسه و آلمانی شدین در استرالیا چی بود؟ So I grew up with 2 languages. I grew up speaking English and German. میگن من با 2 زبان به دنیا اومدم، یعنی وقتی بزرگ شدم هم انگلیسی میدونستم هم آلمانی. Well, I learned German when I was about 7. But من آلمانی وقتی 7 سالم بود یاد گرفتم. So it's then easier to learn more languages, I think. و بعد از اینکه 1-2 زبان آدم یاد میگیره، زبان‌های دیگه خیلی براش راحت‌تره یاد بگیره. الان چند سالشون نمیتونم بپرسم یا نمیتونم. He's asking how old are you? I don't talk about that. You say that you don't talk. Okay, I don't talk about that. So that's one. In the West, people often don't talk about their age. In Iran, everyone asked, "How old are you? How old are you?" میگن من ترجیح میدم دربارش صحبت نکنم. تو غرب هیچکی درباره سن و سال همدیگه از هم صحبت نمیکنن، ولی تو ایران میبینم خیلی راحت سن و سال همو میپرسن. So my goal with languages is always serving a purpose. So what was the purpose? So I became a teacher rather than a language teacher because I enjoy teaching. میگن که من به خاطر هدفی بود که زبانهای مختلف رو یاد گرفتم و هدف من درس دادن و تدریس زبانهای مختلف بود و چون علاقه‌مند به تدریس بودم. خب سوال شما بفرمایید. بله. خب چطوری میبینن؟ سیومین سالگرد رحلت باش. خب 2 سال شد. وقتی که داشتن تحقیق میکردن درباره تشیع و میخواستن درباره تشیع تحقیق بکنن، این بود که اول با تشیع آشنا شدن بعد با ایران، یا اول با ایران آشنا شدن بعد با تشیع، یعنی از طریق ایران که یک کشور شیعی بوده تشیع رو پیدا کردن، یا بعد از تشیع ایران. The question I asked you. So Shiism first or Iran first? Well, first it was Islam. First I said a shahada. Okay. You're Sunni? No, I just said a shahada. That was a private shahada to Allah. میگن اول من یه شهادتین اول گفتم و مسلمان شدم. And then obviously I started to learn more, and I already had contacts in Iran. I was doing research for my PhD, which I wanted to do in Iran or on Iran. و بعدش با اون رابطه هایی که تو ایران داشتم و اون افرادی که تو ایران میشناختم شروع کردم درباره تشیع و اون تحقیقاتم بیشتر تحقیق کردم. یعنی he says that you had no other choice to, if you wanted to know more about Shiism, you had to know Iran. Is this true or no? No. No? Yeah, it's an.
So Shia Islam probably also came through all the contexts I had, because everyone was Shia Muslim, but they weren't just Iranian, they were Iraqi, they were Lebanese. و میگن شیعه فقط ایران که نیست، عراقی شیعه هم داریم، سوریه شیعه هم داریم و کشورهای مختلف شیعه هم داریم. اینطور نیست که فقط تنها راهشون برای اینکه تشیع رو بشناسن ایران باشه. سوال بعدی امام خمینی. خب چقدر با امسال ما یک تقریبا چند روز دیگه، یه 15 روز دیگه حدوداً 20 روز دیگه سالگرد وفات امام خمینی هست که 30مین سالگرد شهادت وفات امام میشه. چقدر با شخصیت امام خمینی آشنا بودین و شدین و نظرتون در مورد ایشون چیه؟ What do you know about his character and what do you think about it? So about Imam Khomeini, so I've read some of his books, some of his arts. I've read the because I had to write some short articles about him. One of the most beautiful things I've read about him is biographical. It's short, it's stories about his life and how he behaved with other people. Rays of the Sun, I think. میگن که چون من یه سری مقالات بعد درباره ایشون می‌نوشتم، کتاب‌های مختلفی رو درباره ایشون خوندم که بهترینشون به نظرم یک بیوگرافی و زندگی نامه ایشون بود که به نام طلوع خورشید، ظاهراً نمیدونم چه کتابی است. این از این کتاب So the stories in there where, for example, his wife was talking about how in the entire lifetime of marriage he never once asked her for a glass of water. و خیلی برام جالب بود که همسر ایشون تو اون کتاب نوشته که تو کل زندگیشون حتی یه بار درخواست لیوان آب هم از ایشون نکردن. So for me, Imam Khomeini is the revolutionary. So he is political, he inspired the whole world, not just the Islamic Republic. ایشون میفهمند که به نظر من امام خمینی خیلی آدم تاثیرگذاری توی جهان بودن، نه فقط ایران، و این معنویت رو علاوه بر ایران تو کل دنیا پخش کردن. فیلم وفات امام خمینی رو دیدین تا حالا؟ Have you ever seen the movie of the death of Imam Khomeini or not? So short videos. I've seen some short videos where he is being looked after by, I think, one of his sons. I think he's in hospital. Yeah. So I've watched some of them. یه سری کلیپ‌های کوتاه دیدن که پسرشون کنارشون بودن، به نظرشون تو بیمارستان بوده. پس هنوز تشییع جنازه امام خمینی که میگن بزرگترین تشییع جنازه قرن بود و جمعیت زیادی اومدن به خاطر یک پیرمرد روحانی که فقط از خدا حرف میزد رو پس هنوز ندیدیم، درسته؟ He says that you didn't see the funeral that they say is the biggest funeral in the world. Have you seen that? Yeah, I've seen. Yeah, I can't remember. Was it 10 million? I can't remember how many people. 10 million people. میگم بله فیلمشو دیدن و نمیدونم 10 میلیون چند نفر بودن، خیلی زیاد بود. نظرتون چیه در مورد اون فیلم؟ What's your idea about the movie? حستون چی بود؟ Look, for me, it sums up who Imam Khomeini was. Maybe I think for all of us, he maybe has a particular special meaning. For me, Imam Khomeini is actually the person who has that very special light and kindness. One of the sweetest natured people to me that I can actually imagine. میفهمند که به نظر من امام خمینی توی نظر هر شخصی شاید یه مفهوم خاصی داشته باشه و تو نظر من یک آدم خیلی شیرین و اون طبیعت انسانیشون و خیلی مهربون بودن و این مهربانی که تو اسلام دنبالش بودن و تو امام خمینی دیدن. شما وصیت‌نامه امام خمینی خوندین؟ Have you ever read the will of Imam Khomeini? The last will? I don't think so. انشالله پس حتما بخونین، بعد می‌خوایم اگر They say نظرتون that رو بدونید. make sure you read that. انشالله. شما مرجع تقلید دارید؟ Do you have a marja? خامنه‌ای. نظرتون در مورد امام زمان به عنوان کسی که ادیان مختلف رو دیده، دکتراش رو هم در مورد ادیان تحقیق می‌کرده چیه؟ Education in other like religion.
So what do you think about Imam Zaman, Imam Mahdi? Okay, so Imam Zaman is just the way we are born. I think with this fitra that makes us worship our God. میگن ما با این فطرت به دنیا اومدیم که عبادت خدا رو بکنیم. So I think the belief in Imam Zaman that we express as Muslims is actually an innate belief, so that the fitra of all humanity, that we have a natural survive, like, you know, savior. Yeah, we all believe in a savior. We all look up to our leaders. و میگن ما همه فطرتاً اینجوری به دنیا اومدیم، علاوه بر اینکه خداشناس و به صورت عابد خدا به دنیا اومدیم، این دغدغه ناجی که یکی بیاد عالم رو نجات بده هم تو فطرت ما بوده. And obviously through the alphabet we are taught how to wait for Imam Zaman too. و از طریق اهل بیت هم ما بهمون رسیده که چجوری بخوایم منتظر امام زمان باشیم و با ایشون رفتار بکنیم.